رحمت پروردگار، ای بر خزان دل بهار، ای ماه خیر و مغفرت از خالق آمرزگار. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. خدمت صائمین ماه مبارک رمضان، بندگان محبوب الله سبحانه و تعالی، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. ماه مبارک رمضان یکی از نعمتهای الهی است. قبل از رمضان چند ماه به رمضان مانده بود، دعا می کردی اللهم بلغنی رمضان، و نزدیک رمضان دست بلند داشتی که یا الله مرا به رمضان برسان، یا الله رمضان را نصیب من کن. الان ماه مبارک رمضان آمد و تو در داخل ماه مبارک رمضان هستید. الله سبحانه و تعالی توفیق داد، روزه گرفتی، صدقه دادی، شب زنده‌داری نمودی، قیام شب داشتی، جود و بخشندگی داشتی، ده ها کار خیر دیگر. آیا می دانید که همه این مسائل مرتبط به توفیق الله سبحانه و تعالی هست؟ الله توفیق داد که روزه گرفتی، الله توفیق داد که به عبادات پرداختی. حالا باید از الله تشکری کنید. توفیقات در ماه مبارک رمضان نصیب شد و باید بگی که ای الله سپاس از تو، ای الله تو برای من توفیق روزه گرفتن و توفیق جود و بخشندگی و توفیق شب زنده‌داری و توفیق اعتکاف و توفیق تلاوت و دعا و بیدار شدن در وقت سحر، این توفیقات از جانب تو هست. وقتی این مسئله در ذهن ما آمد، این نوعی از انواع شکر هست. لئن شکرتم لازیدنکم. الله سبحانه و تعالی میگه اگر شما شکر نعمت را به جا آوردید، لازیدنکم، من برای شما بیشتر میدهم، نعمت بیشتر میشه، فراوانتر میشه. ولئن کفرتم، اگر خدایی نکرده باز کفران نعمت ورزیدید، این عذابی لشدید، عذاب سخت. به همینه که گفته شده شکر نعمت نعمتت افزون کند. پس بنده شاکر الله سبحانه و تعالی باش، از الله سبحانه و تعالی تشکری کن که ای الله روزه‌ای که گرفتم توفیق تو بود، نمازی که خواندم توفیق تو بود، دعایی که کردم توفیق تو بود، عمره‌ای که انجام دادم توفیق تو بود، تلاوتی که کردم توفیق تو بود. همه اینها توفیق الله سبحانه و تعالی. اگر توفیقات الله شامل حال بندگانش نباشه، بنده نمیتونه که یک گام هم بدون توفیق الله سبحانه و تعالی در راه خیر برداره. لئن شکرتم لازیدنکم. پس حالا وقتی که الله این نعمت را نصیب کرد، از الله درخواست کردیم، گریه کردیم اللهم بلغنا رمضان، خدایا
رمضان را به ما برسان و ما را به رمضان برسان. حالا وقتی شکر میگیم، شکر زبان، شکر اعضا و جواره، شکر مال، اینها هر کدام شکر هست. چنین نمیشه که ما فقط خوب غذا بخوریم وقت افطار و خوب غذا بخوریم وقت سحری و بعد بالا خزیم و بالاخره بگیم الحمدلله شکر. درسته یک نوعی از انواع شکر هست، اما کل شکر ما به جا نیاوردیم. تنها به زبان نمی شود، این فقط شکر زبانی هست. چگونه؟ وقتی که ما میگیم شکر لسان، شکر لسان همینه که بگیم الحمدلله. وقتی غذا میخوریم در ابتدا میگیم بسم الله، در انتها میگیم الحمدلله. آب می نوشیم در ابتدا بگیم بسم الله، در انتها بگیم الحمدلله. الحمدلله. شکر زبان هست. شکر چشم، شکر چشم اونه که به رضایت الله سبحانه و تعالی باز بشه. آنچه که الله دوست داره ما او را ببینیم، آنچه که الله دوست نداره دیدنش را ما چشم خود را ببندیم. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. آیه دیگه میگه قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. چشم به مجردی که طرف نامحرم افتاد، انسان باید چشم خود را ببنده، چی زن و چی مرد. این شکر چشم هست. الله سبحانه تعالی این چشم را داده تا خوب ببینه، تا خیر ببینه، تا فرمان الله را ببینه، او چیزی که الله دستور داده ببینه و از او چیزی که نهی کرده چشم خود را ببنده. شکر اعضا و جواره، هر کدام دست، پا، اینها از خود شکر داره. ما باید هر کدام اینها را نگاه کنیم و شکر الله سبحانه و تعالی را به جا بیاریم. انبیاء علیهم السلام بندگان شاکر الله بودند. انبیاء با او عظمت و بزرگی. ابراهیم علیه السلام، الله سبحانه و تعالی می فرماید ان ابراهیم کان امة قانتا لله حنیفا. ابراهیم علیه السلام تسلیم بود به الله سبحانه و تعالی، حنیف بود. حنیف یعنی پاک، هیچ میل به طرف شرک و کفر و بت و بت پرستی نداشت، مایل به طرف حق و حقیقت بود که می فرماید ولم یک من المشرکین، از جمله مشرکین نبود. چی صفتی داشت؟ شاکرا لانعمه، بنده شاکر الله بود. نعمتهایی که الله برایش داده بود شکر می کرد. شاکرا لانعمه اجتباه و هداه الى صراط مستقیم. این صفت خیلی مهمه. ابراهیم علیه السلام بنده شاکر الله سبحانه و تعالی. حضرت نوح علیه السلام الله سبحانه و تعالی می فرماید ذریت من حملنا مع نوح، ذریت من حملنا مع نوح، اونهایی که به همراه نوح علیه السلام بودن. و نوح کی بود؟ انه کان عبدا شکورا. نوح بنده شاکری بود. خیلی مهم عزیزان و بزرگواران که انسان باید بنده شاکر الله باشه، قدر نعمت الله سبحانه و تعالی را بدانه و جایگاه و مقام شاکرین را بفهمه. ماه مبارک رمضان آمد تا ما را شاکر بسازه، ما را مزین بسازه به این صفت و به این خصلت که انبیاء علیهم السلام مزین بودن به این صفت و او صفت شکر هست. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر. برای مؤمن
کارهایش عجیب هست. اگر مصیبتی رسید صبر میکنه و اگر نعمتی رسید شکر میکنه. رمضان بزرگترین نعمت هست. از این نعمت بالاتر چی باشه که فتحت ابواب الجنه، دروازه های جنت باز، غلقت ابواب الجحیم، دروازه های جهنم مسدود، و سلسله الشیاطین، دشمن به زنجیر کشیده شده. از این نعمت بالاتر چی باشه که هر شب الله سبحانه و تعالی از آتش جهنم نجات میده انسانها را. اهل جهنم نجات پیدا میکنن. از این نعمت بالاتر چی باشه که یک شب بهتر از 1000 شب. از این نعمت بهتر چی باشه که باب الریان از آن صائمین هست. از این نعمت بالاتر چی باشه که بوی دهن روزدار به نزد الله سبحانه و تعالی از مشک هم خوشبویتر هست. از این نعمت بالاتر جای دیگری یافت میشه؟ پس به اینه که ماه مبارک رمضان ماه شکره. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر الله را به جا کردید لازیدنکم، الله بیشتر میده برای شما. الله سبحانه و تعالی می فرمایه یا ایها الذین آمنوا، ای اهل ایمان، کلوا من الطیبات، کلوا من الطیبات، ای اهل ایمان بخورید از پاکیزگی ها، از اون چیزی که برای شما حلال هست، نعمت هایی که برای شما حلال استفاده کنید. کلوا من الطیبات ما رزقناکم، چیزی که الله میگه به شما روزی کردیم ما، او چیزی که روزی شما هست بخورید، نوش جان شما. دنبال حرام نروید، از حرام استفاده نکنید، حلال پاکیزه. ادامه میفرمایه واشکروا لله ان کنتم ایاه تعبدون. وقتی حلال الله نصیب تو کرد و از حلال استفاده کردید، حالا دیگه شکر پروردگار رو بکنید. این آیه به ما چی درس میده؟ یعنی اگر از راه حرام برای تو طعامی آمد، شکر نداره، او تأسف داره، گریه داره. اگر از راه حرام برای تو قدرتی رسید، شکر نداره. اگر از راه حرام برای تو سرمایه رسید، شکر نداره. چون الله حرام را نمیپذیره. ان الله طیب لا یقبل الا طیبا. الله پاکه، جز پاکی دیگه چیزی را نمیپذیره. پس وقتی از راه حلال و طیب که به دست تو آمد، نوش جان کن و بعداً شکر الله سبحانه و تعالی را داشته باش. الله سبحانه و تعالی شاکرین را دوست داره، بندگان شاکر را دوست داره. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از نمازهای فرض دعا می کردن اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. الله اکبر. پیامبر از الله کمک میگیره، ای الله مرا کمک کن که ذکر تو را داشته باشم، شکر تو را داشته باشم، بهترین عبادت را داشته باشم و به تو تقدیم کنم. لا اله الا الله. در مقابل این نعمتهای الله چقدر ما شکر کردیم، نعمتهای مادی و نعمتهای معنوی. بعضی انسانها فکر میکنه سرمایه دار بود، در عالم ظاهر تاجر بزرگ بود، باید شکر بکنه. این چشمی که میبینه چقدر ارزشش هست، این پاهی که با او راه میرویم، دستی که با او اشیا را میگیریم، گوشی که میشنویم، زبانی که حرف میزنیم، اینها نعمتهای کم است؟ خیلی مهمه. و این تعدوا نعمت الله لا تحصوها. شماره نمیشه نعمتهای پروردگار عالم. پس باید بنده شکرگزار الله باشیم. ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها روایت میکنن که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان عبادت میکردن که پاهای مبارک ورم میکرد، پاهای مبارک هاماس میکرد. ام المؤمنین میفرمایه
که یا رسول الله آیا الله سبحانه و تعالی گناهان ما قبل و ما بعد شما را نبخشیده؟ چرا اینقدر سر خود فشار می آورید؟ چنان عبادت کردن که پاهای مبارک ورم می کرد کار خوردی نیست، کار ساده ای نیست. رسول معظم اسلام چی فرمودن؟ یا عایشه افلا اکون عبدا شکورا؟ آیا من بنده شکرگزار الله نباشم؟ ای انسانی که متوجه نعمتهای پروردگار عالم نشدی تا به این لحظه متوجه باش. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم، اگر کفران نعمت شد انسان به حال خود رها نمیشه. ان عذابی لشدید، عذاب خدا خیلی سخته، عذاب خدا شدید هست. حضرت سلیمان علیه السلام که داستانش طولانی هست، من وقت برای ما اینقدر فرصت نمیده تا کل داستان رو بیان بکنیم. به طور خلاصه و فشرده، وقتی او تخت را دید به نزد خود، تختی که میخواست و طلب کرد، وقتی که دید چی گفت؟ قال هذا من فضل ربی. حضرت سلیمان علیه السلام وقتی نعمت را دید، یک نعمت هست، قوت و قدرت وقتی از رای مشروع به دست آمد نعمت هست، پادشاهی از رای مشروع به دست آمد نعمت هست، ثروت و سرمایه از رای مشروع به دست آمد نعمت هست. وقتی نعمت آمد بگو هذا من فضل ربی. سلیمان علیه السلام میگه قال هذا من فضل ربی لیبلونی. این قوت و قدرت، این ثروت و سرمایه، این پست و چوکی و مقام و منصب وقتی آمد لیبلونی اشکر ام اکفر. الله این قوت را داده، قدرت را داده، سرمایه را داده، این صحتی و سلامتی را داده، امتحان میکنه اشکر ام اکفر. شکر میکنی؟ سلیمان میگه شکر میکنم یا این که کفران میکنم. حالا تو انسان هر آیه که تلاوت میشه فکر بکن که الله سبحانه و تعالی تو را مخاطب داره. این نعمت برای تو رسیده، حالا بنده شکرگزار هستی یا کفران نعمت میکنی؟ و من شکر فانما یشکر لنفسی. کسی که شکر بکنه، شکر، زیبایی، خوبی برمیگرده به نفسش. و من کفر، کسی که کفران نعمت بکنه، فان ربی غنی کریم. میگه همون پروردگار من غنی هست، کریم هست. پس به اینه که هر کدام ما باید بدانیم که ماه مبارک رمضان ماه شکره. درد گرسنگی را کشیدی، شکر بکن که خدا برای تو نعمت داده. از حال فقرا و مستضعفین واقف شدی، شکر بکن که الله سبحانه و تعالی این فقر و این تنگدستی و اینها را نصیب تو نکرده. وقت افطار غذا میخوری، شکر بکن که این غذا را خورده میتانی. وقتی به راه مسجد قدم میزنی، شکر بکن که به راه مسجد قدم زده میتانی. وقتی چیزی را با دست خود جود و بخشندگی داری، شکر بکن که با دست خود این را الله به تو توفیق داده که میدی. اگر شکر کردی لئن شکرتم لازیدنکم. نکته اخیر اینه که ابن قیم رحمه الله میفرمایه. چی میگه؟ ابن قیم میگه شکر قلب خضوع و خشوع هست. در قلب انسان خضوع و خشوع باشه، شکر قلب هست. ثنا، حمد پروردگار و اعتراف به گناه و معصیت. حمد خدا را در زبان خود بگو و اعتراف بکن که خدایا من نفهمیدم، ندانستم و اشتباه کردم و دیگه در راه غلط نمیرم. این شکر لسان و زبان هست. و بالجوارح طاعه، شکر جوارح و اعضا اطاعت از پروردگار عالم
و انقیاد و سر تسلیم گذاشتن در مقابل الله سبحانه و تعالی. و قلیل من عبادی الشکور، بندگان شکرگزار الله کمن و اندکن. کوشش بکن ای خواهر مسلمان و ای برادر مسلمان که تو هم جز این اندک ها باشی. خدایا همه ما را جز بندگان شاکر خود داشته باش. تا برنامه بعد همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان، رمضان یا رمضان. ای رحمت پروردگار، ای بر خزان دل بهار، ای ماه خیر و مغفرت از خالق آمرزگار.